خب مبحث بعدی که میخوایم شروع کنیم، چون حالا یکم مبحث طولانی میشه، یکم خلاصه تر میریم جلو، چون ما میخوایم پروژه رو هم بریم جلو و در اصل توی پروژه اکثر این گزینه‌هایی که داریم میگیم استفاده میشن. بذارید یکم گذری تر بریم که تایم آموزش هم بالا نره. خب از بالا شروع میکنیم، یه توضیحاتی در مورد همین قسمت میدیم این مبحث رو، چون ادامه داشته دیگه این قسمت رو گذری میدیم جلو، چیزای مهم رو میگیم توی پروژه ها ازشون استفاده میکنیم. خب ببینید، قسمت پرکاربردی که توی کارمون هست، یه گزینه هست به نام ترانسفورم. خب شما مثلا یه شکل منظمی رو میکشید، مثلا یه مربع یا مستطیل رو میکشید، خب یه سایز رو میدید بهش، وارد میکنید، اوکی میکنید، درسته؟ مثلا خب اگه بخواید مثلا ویرایشش کنید، اینو یه حالتی داره. خب اگه روی نوت‌هاش کاری انجام نداده باشید، با گزینه ای میتونید یه ویرایش دوباره انجام بدید. یعنی مثلا اینو کشیدم، من میخوام سایزش رو درست کنم، سایزش اگه توجه کنید سایز همینجوری کشیدم. اگه بخوام ادیتش کنم، یه ای بزنم روی، حالا طرح رو انتخاب کنم و یه ای بزنم، میتونم اون طرح رو ویرایش انجام بدم که حالا اینجا انجام نشد. بذارید یه بار دیگه مربع بکشم و ای رو بزنم. بکنم کیبورد من فارسیه، درست؟ خب فارسی هم باشه میامورد کار نمیکنه دیگه، انگلیسیش میکنیم و ای رو میزنیم. وقتی ای رو بزنیم، چون سایزی که کشیدیم همینجوری بوده، نمیتونیم تغییر بدیم، باید بریم تو ترانسفورم. اما قبل از اینکه بریم ترانسفورم، میتونیم سایزش رو عوض کنیم. فقط سایزش رو عوض بخوایم بکنیم، اینجوری راحت میتونیم عوض کنیم. نه دیگه نریم تو ترانسفورم، یا مثلا سایزش رو کنیم 60، یا مثلا میخوایم گردش هم بکنیم پیشاشو، که حالا تو مبحث قبلی گفتم مرکزش رو مثلا میخوایم تغییر بدیم تو 0 و 0 باشه، یه چرخشی هم مثلا داشته باشه. یعنی یه جوری گزینه ترانسفورم که اینجا هست این کار رو انجام میده، اما یه چیزای اضافه ای هم داره. پس ای یه میانبریه که طرح وقتی میکشید، در اولیه رو میکشید، میتونید یه ویرایشی دوباره انجام بدید. بهش میانبر خوبی استفاده داد. خب ما مثلا از این نمیخوایم استفاده کنیم، اما استفاده داره. ببینید، ما گفتیم تو مبحث قبلی میتونیم جاشو تعیین کنیم، یه جوری کار ترانسفورم انجام بدیم و چارکنجمون رو میتونیم بندازیم اینجا یا بگیم بره وسط، درست؟ اما یه حالتی هست به نام ترانسفورم که یکم گسترده تر میشه ویرایش روی در اصل شکلی که داریم. خب میام باشم تیه. اگه توی آرکم ورژن پایین کار کرده باشید، یه بار تی میزنید پیش‌فرض میاد، یه بار دیگه تی بزنید ترانسفورم باز میشه. اما اینجا اینجوری نیست، شما یه بار تی بزنید یا این گزینه رو بزنید، ترانسفورمتون براتون باز میشه. پس میانبر تی برای ترانسفورم. خب وقتی ترانسفورم باز میشه، شما میتونید سایز اون شکلتون رو خودتون تعیین کنید. دو تا حالت داره، یه حالتی زنجیره شکل، یعنی اسکیل مانند، بزرگ کوچیکش کنید، یا بگید آقا من جداگانه طول و عرضم رو میخوام جداگانه کنم و این قفل رو باز کنم. حالت اول اینه که آقا اسکیل مانند، مثلا اگه بذارم 60، این اسکیل مانند اون 60 رو ارتفاعش رو اسکیل مانند بزرگ میکنه که استفاده دار. حالت بعد این که آقا تیک و ورد، بگی آقا من طولم رو مثلا 60 میخوام، ارتفاع رو مثلا 80 میخوام، اپلای میکنم و اون اجرا میشه براتون. خب اگه توجه کنید، دو تا حالت اسکیل داره که به صورت درصدی و به صورت اسکیلی میلیمتری میتونید عوض کنید. اگه بذارید تیکش رو بذارید درصدی، نسبت به درصدی که داره انجام میشه، که حالا خیلی کم استفاده میشه، اما میگه مثلا 100% در 100% بشه، که حالا کارهای خاص میتونید از این گزینه استفاده کنید که زیاد هم استفاده نداریم. معمولا ما سایز میدیم بهش، و سایزش رو میخوام مثلا بکنیم 60 80. اوکی. حالت بعدی
اگه توجه کنید اوریجین توضیح دادم دیگه، گفتم آقا مبدأ کار کجا باشه. مبدأ کار ما الان پیش‌فرض خودش وسط، که حالا اگه توجه کنید تو قسمت اول که صفحه رو باز کردیم اوریجینا وسط داشتیم، کنج کار داشتیم، بالا اینور هم داشتیم. اینجا تو ترانسفورم وسط های صفحتونم، حالا وسط های شکلمونم داره در اصل میگه. خب در اصل داره میگه این چارچوبی که شما کشیدید ترانسفورماش میشه این و این و مرکزش. در از چند تا حالت میشه 9 تا حالت ترانسفورم به شما میده که حالا هر شکلی هم انتخاب کنید 9 تا ترانسفورم داره تو محیطش دیگه. من میگم نسبت به کنج سمت چپش فاصله ای که داره از مبدأ ما اینجاست دیگه، مبدأ ما اوریجینی که انتخاب کردیم اینجاست، فاصله چقدر باشه؟ میگیم 2 سانت. اگه توجه هم بکنید این ترانسفورم کدوم ترانسفورم شکل ترانسفورم خود صفحه نیست. ما الان مبدأمون کجا بوده؟ اینجا بوده دیگه، اوریجین اصلیمون اینجاست. نگاه کنید اینجاست، شکل اوریجین هم اینجاست. نسبت به این اوریجین فاصله ها رو میگه. اگه مثلا وسط رو بذارید ببینید نسبت به وسط شکل از اینجا تا اینجا فاصله قطعمون رو میده. اگه مثلا بذاریم اینجا فاصله اینجاست که دقیقا همون فاصله است، یعنی از اینجا تا اینجاست که نسبت به هر قسمتی که میتونید انتخاب کنید انجام میدید که معمولا را سمت چپ پایین رو انتخاب میکنم، اما بعضی موقع استفاده داره. خیلی از این گزینه‌های نودا گزینه استفاده میشه که جلوتر حالا توی طراحی ها بیشتر ملموسش میکنیم که میتونیم به صورت زنجیروار هم بکنیمش. میگیم آقا از هر طرف 30 تا باشه، 30 تا قفلش درست، زنجیروار 30 قفلش، حالا این 20 قفلش اوکی کنی 20 قفل. حالا قفلش رو اکثرا باز نگرد که زیاد استفاده آنچنان نداره. خب 20 و 20 درست. حالت بعدی بریم تو قسمت دو بعدی. حالت بعدی موو کردنه. همون جایی ببینید دی ایکس بود تو قسمت خط کشیدن ها، این هم در اصل موو کردن نسبت به همون جایی که هسته. شما الان مثلا این قطعتون اینجاست دیگه، درسته؟ تو محور ایکس تون میخواید مثلا 3 سانت بره جلو، 30 سانت بره جلو. قسمت چیز بود آلتو جهت رو میگرفتیم، اجرای این همون که تو ترانسفورم هست موو کردن، جابجا کردن. شما یه عدد میتونید بهش بدید، مثلا 30 تا بره جلو، تو محور x تو محور y هم 20 تا مثلا هم بره بالا، همونجا که هست بره بالا. حالت بعدی روتیت کردنه که حالا اگه اوکی بکنیم اینجا روتیت میکنه نسبت به حالا اون مبدأی که شما انتخاب کردید. درست؟ من ترانسفورم رو دوباره بزنم، مبدأ شما مثلا اینجاست دیگه، درست؟ جالبش اینجاست، حالا آرتکم 2018 توی ورژن های حالا ویندوز 11 به این حالت شده که شما حتما مو کنسله این قسمت مثلا فعال میکنم، کنسلش رو باید بزنید برید تو حالت بعدی که حالا تو ویندوز 10 این مشکل رو نداشتیم. حتما این کنسل رو بزنید بعدم برید تو این قسمت بزنید، مثلا این انتخاب کنید بزنید، بخواد عوض کنید ایرور میده. بهتون حواستون این قضیه باشه که حالا نمیدونم شاید باگ ویندوز که اینجوری شده. ترانسفورم میزنیم، اما تو ویندوز 10 این مشکل رو من نداشتم. خب میگیم خب ساعتگرد بچرخه یا پاد ساعتگرد. این ساعتگرد پاد ساعتگرد، الان پاد ساعتگرد 90 درجه من میگم بچرخه یا 45 درجه بچرخه، چرخش نسبت به وسط. ببین پاد ساعتگرد چرخید. کنترل زد بزنم، ترانسفورم بزنم، دوباره تی ساعتگرد بگم 45 درجه 45 درجه ساعتگرد میچرخه که حالا
بستگی به کارتون ساعت کرد یا پاد ساعت کرد نسبت به زاویه‌تون میتونید بشه. من یه پاد ساعت کرد منفی و مثبت هم میتونید بزنید، مثلا منفی بزنید این الان ساعت کرد پاد ساعت کرد میشه. خب کنسل کنیم. یه حالت دیگه هم داره، شیر میکنیم. شیر کردن یعنی نسبت به اون مبدأی که داره که شما انتخاب کردید اینجا شیر میکنه تو راستای x، حالا w همون x بعد چهارم پنجم، x و x، y و y. و اگه مثلا 10 درجه من بخوام بزنم یا 10 درجه بزنم تو x، این قسمت 10 درجه میاد این و این قسمت 10 درجه میاد جلو. نگاه کنید میتونید زوزنقه را بکشید که حالا استفاده داره. منفی هم بزنید که برمیگرده تو حالت خودش. حالا استفاده داره. بخواید مثلا یه زوزنقه بکشید میتونید بکشید مثلا 30 درجه یا 20 درجه اینجا میتونید بدیدش. خب ترانسفورمش همیناست، یعنی سایزش رو عوض میکنه، موقعیت مبدأ نسبت به حالا موقعیت مبدأ تغییرات، و حالت بعدی موف، حالت بعدی چرخش، حالت بعدی هم شیر کردم که حالا ترانسفورم خیلی چیز پرکاربردی استفاده داریم ازش. حالا مبدأ موقعیت دقیق در از قطع نسبت به سفر رو به شما میده. میامونشم که تی بود. خب گزینه پرکاربردی که حالا میخوایم دربارش صحبت کنیم گزینه نوت ادیته که گفتم خودش یه مبحثه. حالا چون حالا این مبحث توی ترانسفورم افتاد میتونیم مثلا 20 دقیقه یا نیم ساعت روش مانور بدیم. خیلی پرکاربرده. شما ویرایش نقاطی که انجام داده حالا جلسات قبلی، من با نوت ادیت این قسمت رو ویرایش کردم. خب قبل از اینکه اینو بگم خطوطی که استفاده میشه توی آدکم باید بهتون بگم. خب ما یه خط داریم توی آدکم که به صورت خط مستقیم یا خط شکسته یا هر چیز دیگه است. یه حالت داریم به صورت آرکه، یعنی حالا آرکم رو به صورت بکشم یا 3 نقطه بکشم بگم از اینجا تا اینجا آرک. یه حالت هم داریم که حالت بیزیل هست. ما 3 تا حالت خط توی آرکم داریم که طراحیامون انجام میدیم، یعنی همه اشکالی که الان به وجود اومده از این 3 حالت مجزا شده و حالت دیگه ای نداره. حالت اول خطه، حالت دوم آرک، حالت دوم بیزیره و کار طراحی ما رو تو آرکم این 3 تا خط انجام میدن. حالا یکیش میشه خط، یکیش میشه آرک، یکیش هم میشه حالت نامنظم یا نرم بیزیر. خب حالت اول خطی. وقتی نوت ادیت رو بزنیم روش 2 تا تیک برای شما باز میشه. نوت ادیت رو باز میکنید میان باشم n، یعنی اگه n رو بزنید میان باشم، من دارم میگم دیگه n رو بزنید بعد تو نوت ادیت فعال میشه. من اصلا نمیام این گزینه رو بزنم، میخوام کاری انجام بدم یه n میزنم میگم خب من میخوام این خط رو ویرایش کنم. خب اگه توجه کنید تو حالت سلکت معمولی ما خط ما چیا رو داره نشون میده؟ یه خط قرمز، یه خط در اصل نقطه قرمز رو نشون میده، یه نقطه سبز رو اگه نگاه کنید مشخص. حالت بعدی هم اینجا یه خط نقطه قرمز، یه نقطه در اصل سبز قرمز، سبز قرمز. اما وقتی نوت ادیت رو فعال میکنیم حالتاش فرق میکنه. سبز مشکی. خب سبز که حالا یه پاره خط رو نگاه میکنید این سبز، نقطه سبز میگه شروع خط رو به شما داره میگه. این خط از کجا شروع شده طراحی شده؟ که شروع ماشینکاریش، یعنی اگه من میخوام جی کدم بگیرم شروع ماشینکاری این خط از این قسمت شروع میشه بیرسه به این که همون نقطه قرمز است که حالا تو نوت ادیت مشکی میشه. تو این قسمت هم همینطور. اگه توجه کنید توی قسمت خط
چیزی نداریم تو قسمت آرک یه هندل، به این میگن هندل که میتونید ویرایش کنید طرحو، و تو قسمت بعدی هندل بیزیل هست که میتونید طرحتون رو هر جور دوست دارید. هندل آزار داره، اما آرک یه دونه هندل داره، فقط میتونید مرکزش رو جابجا کنید. آزاردهنده تره دیگه. قسمت خط هم که میتونید خیلی راحت خطتون رو جابجا بکنید. درست؟ پس نود ادیت کردن یکی از کارش اینه که شما حالتهای خطی که کشیده رو تو میتونید تغییر بدید. خب همونطور که گفتن دو تا تیک داره که حالا اگه اس بزنید که حالا نداره اینجا، میان براش یادم رفت، ببخشید، قسمت اینجا زد رو بزنید، حالا میان برش زده، زد رو بزنید حالت زد براتون فعال میشه. یعنی یه طرح رو وقتی کلیک میکنید بهش یه حالتی رو اسموس بودنش رو نشون میده بهتون، که حالا اینجا کجا نشون میده؟ این قسمت تو قسمت بیزیل به شما نشون میده که این نودی که اینجا هست به این میگن نود اسموس، یعنی نرمه، یعنی در اصل اسموس های نرمو به شما نشون میده که میتونید از این استفاده کنید که دیگه نرید داخل هندلا. اما معمولا وقتی انتخاب میکنم هندلامون هم داریم، در اصل این فقط نقطه اسموسش رو نگه میداره، اما وقتی این تیکو نگه داریم از هندلاش هم میتونیم استفاده بکنیم که حالا زیاد فعال نمی کنیم. این قسمت بعدی میده دو تا خط. ببین مثلا شما دو تا نود دارید دیگه، درسته؟ میده دو تا نقطه رو به شما میده، در اصل نقطه مرکز میدهشو به شما میده. حالا من میانبرش ببینم کدوم گزینه بود، زیاد من با میانبرش کار نمی کنم. ان بزنیم ببین میده، این فکر کنم میانبر نداره. تیکش رو وقتی فعال بکنید، من کنترل زدم بزنم، خب میده اگه فعال بکنید یه نقطه ریز اینجا دیده میشه، نگاه کنید، در اصل میگه نقطه مرکز این دوتا نود اینجاست. اینجا اگه نقطه کلیک کنید، حالا آرک مرکزش مشخص دیگه، آرک هست، اینجا نشون میده دوباره بیزیران. چون ما الان دوتا بیزیر ترکیب کردیم اینجا، من اینو پاک کنم که یه بیزیر داشته باشم. ببین در اصل یه خط بیزیره، نقطه مرکز بیزیر رو میده و میتونید از نقطه مرکزش دوباره یه نقطه دیگه اضافه کنید که حالا این استفاده رو داره. توی خط هم همینجوری شما میتونید یه نقطه دیگه اضافه کنید، اینجا هم دوباره یه نقطه دیگه اضافه کنید، دوباره نقطه اضافه کنید، دوباره نقطه اضافه کنید. یکی از روش‌هاش کنترل بزنم که حالا شاید زیاد استفاده نکنیم از گزینه این قسمت، اما میگم که حالا بدونید چیه. خب این دو تا تیک. خب اگه توجه کنید گفتم میتونید جابجاش کنید، درست؟ خب حالا داخل این خط هم ویرایش هایی میتونید انجام بدید، درسته؟ خب من الان میخوام جای شروع ماشین کاریمو عوض کنم، درست؟ یه حالت داریم خارج است این که مثلا داخل نود ادیت بشیم، یه پاره خط که میکشیم، مثلا اگه این ور میخوایم ماشین کاری بشه، از این ور شروع بشه برسه به اینجا، جاشو بخوایم عوض کنیم خیلی راحت میتونیم عوض کنیم تو پاره خط ها، که با یه راست کلیک کردن میتونیم جاشو عوض کنیم، یعنی ریورسش کنیم، یعنی روی خط کلیک کنیم و راست کلیک کنیم روی خط دوباره و بگیم این خط جای ماشین کارش، نقطه شروع ماشین کارش تغییر بشه، ریورس وکتور جابجا کرد. اینجا هم همینطور ریورس وکتور. پس یواش یواش داریم میگیم. خب یه حالت دیگه هم داریم که بریم تو نود ادیت، بگیم نود ادیت. خب راست کلیک کنیم یا بگیم آقا رو حالت نقطه وایسیم، یعنی این نقطه اینجا شروع دیگه، اینجا درست راست کلیک کنید و بگیم خب
استارت پوینت رو عوض کنیم. ببینید تغییر کرد. اینجا هم راست کلیک کنیم و استارت پوینتش رو عوض کنیم. یا بگیم خب روی نقطه من وای میسم، میانبرش چی بود؟ پی بود. من ببین روی نقطه راست کلیک کردم، میانبرش چیه؟ پیه. یعنی من اگه روی نقطه وایسم و یه پی بزنم، جای این قسمت عوض میشه که تو پاره خط بهترین حالت مثلا اینکه مثلا ریورزش کنید اینی که آقا تو حالت سیلک راست کلیک کنید و بگی آقا ریورس. حالا 3 روش رو به شما گفتیم. خب اینو دوباره میزنیم، میگیم خب توی پاره خط ها نوت ها خب چند تا حالت تغییر دارن. اگه راست کلیک بکنیم توش میگه خب این حالت خب اسموس هم میتونه باشه، یعنی اگه توجه کنید بالاترین حدش اسموس هم میتونه باشه که حالا اینجا کار نمیکنه چون نمیتونه این حرکت انجام بده. اینجا چرا اسموس بشه؟ این خط این اسموس بشه اصلا تاثیر نمیذاره. اما وقتی مثلا یه نوت اضافه کنیم اینجا، راست کلیک کنید روی خط انجام بدم و بگم خب یه نوت آی اضافه کنه اینجا، اینو مثلا میتونم بگم راست کلیک شو و اسموس شو. نگاه کن حالت اسموس رو به دست آورد براش که با راست کلیک کردن روی نقاط متوجه قضیه میشید. الان مثلا ببین داره میگه نود مد نظر رو دلیت کن. خب من اینو دلیت کنم کلا پاک میشه، پس این کار رو فعلا انجام نمیده. من اگه مثلا اینجا بگم خب این وایس هم روش یه دی بزنم، کار نمیکنه. چرا؟ چون 2 تا نقطه داریم. اگه قرار باشه پاک بشه این خط میانبری نمیخواد که نمیخواد برین تو نوت ادیت پاکش و دلیت پاک میکنه دیگه، کلید دلیت، یعنی اونجا کار نمیکنه. خب اینو میزنیم راست کلیک میکنیم، میگه خب اگه یه پاره خط داشته باشه 2 طرف نودش بخوایم چیز کنیم، یه حالتش حالا توی خط استفاده میشه، فقط جابجاییش. این گزینه رو جلوتر بهتون میگم چون تکراریان این گزینه رو نیاز نیست تو این قسمت توضیح بده. اینجا هم همینجوری نود ادیت وقتی راست کلیک کنید ببینید دلیت میتونم بکنم اما انجام نمیده. اگه این قرار باشه دوباره چیز بشه دلیت میکردیم. خب بذارید نقاط اضافه کنیم. خب روی سطح کلید وقتی بکنید گزینه‌اش بیشتر میشه. خب اگه توجه کنید این خط این آرک این بیزیل، من اینو پاک کنم این قسمت رو و از گزینه رو استفاده میکنم اما نگفتم بهتون. من ریمووش در اصل کردم، پاک کنم. این 2 تا نوت بوده که حالا خط شده، آرک شده، بیزیر شده. خب من میخوام نقاطش اضافه کنم، راست کلیک میکنم میگم خب یه نقطه من میخوام اضافه کنم بهش، آی نقطه است. بذارید از اول بگیم. خب اولین قسمت میگه کانورتش کن، یعنی تبدیلش کن این اسپنو به لاین. خب خودش لاینه دیگه، خود قرار نیست که لاین بشه، خود خاموش. حالت بعدی میگه بیزیرش کن، حالت بعدی میگه آرکش کن. یعنی من یه خط رو میخوام تبدیل بکنم به آرک و بیزیل. چیکار باید بکنم؟ به خب بیزیل یا بی رو بزنم این تبدیل میشه به بیزیل. نگاه کن، یعنی این خط رو تبدیل کردم به بیزیل. اگه راست کلیک کنم و روش در اصل راست کلیک بکنم اینجا میتونم چیکارش کنم؟ اینجا راست کلیک بکنم میتونم به تبدیل به آرکش کنم، راست کلیک بکنم تبدیل به الش کنم یا لاینش کنم. میانبرش هم مشخصه، بیزیل بی ای آرک، ال هم که لاین. خب اصلا من روش وای میسم میانبر رو استفاده میکنم. لاین که خودش لاین نمیشه، بی بیزیل میشه، ای هم آرک میشه. یعنی شما خطوطتون رو میتونید به هم دیگه وصل کنید، یعنی مرتبط کنید به هم دیگه. لاین رو به بیزیل تبدیل کنید، آرک رو به لاین تبدیل کنید، لاین رو به آرک تبدیل کنید. خب من اما الش میکنم. خب این حالت این ستا. حالا بعدی میگه خب اون خطی که انتخاب کردید رو ریموو کنید. دیدی من این 2 تا خط
اینجا 2 تا خط دیگه 3 تا نقطه بود. یه خط رو ریموف کردم. من اینجا یه ار بزنم اون حالت پاک شدن انجام میشه، ریموو میشه این خط دیگه. خب در صورتی که این قرار نبود اینجوری باشه دیگه، درسته؟ یه نوت من بهش اضافه کنم جلوتر برم بگم خب من این نود رو دارم، این نود دارم، این دوتا نود دارم، این دوتا نود، 2 تا خط درست دارم. یه خط من میخوام پاک کنم، راست کلیک بکنم روش اره بزنم اون پاک میشه. نوت ادیت اصلا مبحثش طولانیه، اما وقتی راست کلیک کنید خودتون متوجه قضیه میشید. من یه 2 تا نقطه رو دارم، یه خط ما بینش میخواستم پاک کنم، پاکش کردم. ار سی خب کات میکنه. سی الان مثلا اینجا وایسادم، خب درست روی نقطه وایسم میتونم الان کاتش کنم، درست روی سطح خطم وایسم میتونم کاتش کنم، چون الان نودام اضافه شده. روی نقطه میتونم وایسم بگم سی، خطم جدا بشه، یا کنترل زد بزنم اینجا، همینجا که الان روی خط هستم همینجا رو بگم آقا سی، درسته جدا شد. باید یه دیلیت بزنم، اینجا مثلا یه سی بزنم، اینو پاک کن، درست. خب دوباره راست کلیک کنم، خب میگه یه نقطه اضافه کن اینجا، یعنی اینجا که الان وایستادی یه نقطه، حالا اینجا رو من کلیک راست کردم دقیقا همینجا یه نقطه به من اضافه میکنه. میتونم اینجا وایسم میام بارش بزنم آی نقطه اضافه کنم، کنترل زد بزنم. خب حالت بعدی یه نقطه رو مرکز در اصل ما بین 2 تا خط انتخاب میکنم. من مثلا هر جا وایسم یه ام بزنم اینجا یا راست کلیک کنم این قسمت اینسرت امیت نودو بزنم، مرکز دقیقا برای من نود اضافه میشه که استفاده داریم. اینجا مثلا وایسم مرکز بزنم مرکز میزنم، اما آی بزنم همونجا دقیقا همونجا که وایسم یه نقطه اضافه میشه. خب حالت بعدی هم که میگه در اصل راست کلیک کردید شروع ماشین کاری رو به من بگو. این قسمت تو قسمت بسته استفاده میشه. ببینید من یه ام بزنم و راست کلیک بکنم اینجا، این پی دقیقا شروع ماشین کاری رو میندازه اینجا. کجا بود قبلا؟ اینجا بود دیگه. من اینجا وایسم و بگم آقا شروع ماشین کاری رو میخوام بذارم اینجا، پی تغییر بدم. خیلی راحت تو قسمت بسته میتونید اینجوری شروع ماشین کاریاتون رو تغییر بدید که روش خوبی. حساب کنید مثلا چند تا تر دارید، میخواید شروع ماشین کاریاشون تغییر بدید، یه ان میزنید، میگه خب من شروع ماشین کاری رو میخوام بذارم اینجا، اینو میخوام بذارم اینجا، اینو میخوام بذارم اینجا، اینو میخوام بذارم اینجا، اینو میخوام بذارم اینجا و این یکی رو بذارم اینجا. مثلا این که الان بخواید جی کد بگید از اینجا شروع میکنه و به صورت ساعتگر براتون برش میزنه اگه اوت سایت باشه. جلوتر میریم برای جی کد گیری متوجه میشید. خب دیگه چیزی نداره دیگه، بازی کردناشه که حالا بدونید چجوری باش بازی کنید. خب من 2 تا حالت دارم، یه کپی ازشون بگیرم یکم گسترده تر کنیم کار کنیم روش. خب حالت اول اینه که آقا مثلا اینجا 2 تا خط دارم، یکیشو میخوام آلت کنم، یکیشو میخوام بیزیر، درست ام بی. الان این حالت رو نگاه کنید، یه خط پاره خط دارم که به صورت بیزیر یا شکل نامنظم، یا حالت دیگه هم دارم به صورت آرک. اینجا من میخوام یه نقطه اضافه کنم، یه ال بزنم، آی زدم دیگه، یه ال بزنم، یه خط باشه، اینو بس کنم به اینجا، یه هندل رو بدم بالا، درست اینجا این نقطه رو مثلا میخوام ببرم این بعد اون ویرایشه انجام میشه. 3 تا حالت رو دارم، خط، آرک، بیزیر. خب حالا جالب اینجاست، شما وقتی
یه نقطه شکسته دارید، ببینید یه نقطه شکسته اینجا داریم، یه نقطه شکسته هم اینجا داریم. اینجا شکسته نیست. میتونم روی این قسمت راست کلیک کنم و اسموسش کنم. وقتی اسموسش کنم این حالت نرم میشه و اینجا هم نرم میشه. میشه دو تا بیزیل، دو تا خط بیزیل، یه دونه خط شکسته لاین. درست؟ که حالا روی نقاط اسموس استفاده میشه و حالا نقطهش هم آبی رنگی. توجه کنید دو تا هنتل چپ و راست. اینجا تو یه هنتل رسیده به خط شکسته، هنتل آزاد و میچرخه. اینجا لاینمون فقط میتونه جابجا بشه. درست؟ خب میتونیم مثلا لاین رو پاک کنیم یا آر بزنیم لاینمون پاک میشه. اینجا رو به صورت آرک بکنیم، اینجا رو هم آرک کنیم و هر حالتی که دوست داشته باشیم طرحمون رو کم و زیاد بکنیم که برسیم به یه طرح مد نظر. اینجا یه آی درست کنیم، بگیم خب این طرح هم ادامه داره، این شکلیه. دوباره یه آی درست کنیم، بگیم طرح هم دوباره ادامه داره. یعنی شما یه طراحی میکنید میتونید با یه آرک کشیدن هی آرکاتون رو اضافه کنید و طرحاتون رو بکشید و در آخر کارم بگید خب اس بشه، اسموس بشه، اسموس بشه، اسموس بشه و اسموس بشه و هنتلای آزادتون رو حرکت بدید و طرح مد نظرتون رو طراحی بکنید که یکی از روش‌های طراحی روی عکس به این حالت. خب یه کاری بکنیم، اینجا رو همون حالت الش بکنیم و اینجا رو آر بزنیم، این هم پاک بکنیم که این خطمون بمونه. درست؟ اینجا هم همون حالت آرکو میتونید تبدیل به بیزیل و بیزیل رو تبدیل به هر شکل دیگه ای بکنید. خیلی داستان خودشو داره. این میانبر رو 100% یاد بگیرید. ببینید با یه راست کلیک کردن اینجا این چند تا میانبر همشون هم کیبورد ال لاین، بی بیزیل، ای آرک، آر ریموو کردن یا پاک کردن ما بین دو تا خط بیزیل و آرک، کات کردن به یه خط، آی نوع اضافه کردن یه نقطه روی یه خط یا هر شکل بیزیل یا آرک، اضافه کردن یه نقطه مرکز ما بین دو تا خط و حالت شروع ماشینکاری کجا باشه. که تو حالت بسته باید روی نوت باز روی نوت کلیک کنید، تو حالت بسته میتونید استفاده بکنید. حالت بعدی حالا کات کردن و کپی کردن و پیست کردن. حالا اینجا ریمووش هم ریورسش هم اینجا اضافه شده. نگاه کنید، توجه کنید سبز مشکی ریورس بکنید این سبز میاد اینجا. پس میتونید اینو تغییر بدید. حالا گزینه‌های بعدی که حالا استفاده داریم چون گزینه‌اشو نگفتیم نمیشه زیاد توضیح داد. لاک کردن یا قفل کردن این خط، یعنی نمیتونید دیگه روش کار بکنید، قفل شده رو صفحه، هیچ کاری دیگه نمیتونید انجام بدید. قفل میتونید راست کلیک کنید آنلوک بکنید که وکتور باز بشه و بتونید ازش استفاده بکنید. یعنی بزنم قسمت بعدی میرور میتونید بکنید که حالا گزینه میرور هست، سمت لفت، سمت حالا چپ، راست، حالت مختلف بالا پایین نسبت به مرکز هست. حالت کلوز کردن بستن صفحه ببینیم میانواراش اینجا هست تا چون نرسیدیم زیاد نمیتونیم روش مانور بدیم. میتونیم مثلا اینجا رو ببندیم، راست کلیک دوباره بکنیم قسمت مثلا این F9 میانبرش گفتیم دیگه، F9 میندازه وسط، میتونید استفاده هم داشته باشید. این مثلا میندازه تو لایه مد نظرتون که حالا جلوتر میگیم. اینجا یه درس گریت فکر کنم اضافه بکنه اینجا این قسمت تو قسمت وای و پیکسش چیز درست میکنه که زیاد استفاده نداریم اینجا رو. دیدم که طول یه پاره خط رو میده به شما، طول این پاره خطی که داریم و به شما میده. خب بذارید ببینیم اینجا گریدی که استفاده میشه بکنم اینجا استفاده نداره. حالا
روش زیاد مانور ندادم تو قسمت اینجا اینسرت گرید. شاید مثلا تر بسته باشه. شما میده استفاده زیاد نداره اینجا. خب خیلی کار کنید روی این میانبرش خوب یاد بگیرید که استفاده داشته باشید اینا رو. خب نوت ادیت هم تمومه، اما من کار میکنم روی نوت ادیت زیاد مثلا حساس نباشید روش که کامل نگفتیم، چون اکثر طراحی که انجام میدیم نیاز به نوت ادیت هم داریم 100%. خب این مبحث هم حالا طولانی نشه، ببندیم تا مبحث بعدی.